بوده تو کی رختار میدی؟ مرا سلطانم یه تو بزنم تو مزه سر مزه فهمیدی؟ فرانسه رفتم از هر طرف شاهین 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 ما ایران موندم که چطور اینا مرا میشناسن. وقتی باز خبر شدم که یک هفته اون فیلم نتینگود در سینماها چلیده بود، بسیار استقبال کرده بودن. باز ما فهمیدم الان مردم فرانسه بسیار این فیلم زیاد دیده. مجبور هستیم یک جای بریم که هنر ما باشه و سینما را ما بتانیم پیش ببریم. یک جای ما میخوایم پناه ببریم، ما زندگی کنیم، زندگی ما برای ما مهم است، نه پول میخوایم نه چیزی، فقط یک سرپناهی باشه که فامیل خود آرام ما زندگی کنیم.